دوستای عزیز، به یکی دیگه از برنامه‌های آشپزی با ویدا خوش اومدین. توی این ویدیو طرز تهیه یک مدل شامی کباب رو براتون آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. شامی کباب در نقاط مختلف ایران با رسیپی‌های مختلف درست میشه که من امروز یک نوع اون رو برای شما آموزش میدم. مواد لازم: گوشت چرخ کرده 350 گرم، نخود چرخ کرده 1/2 پیمانه، 1 عدد پیاز متوسط رنده شده، تخم مرغ 1 عدد، 1 قاشق غذاخوری جعفری خرد شده و نمک، فلفل، زردچوبه به میزان لازم. ابتدا گوشت رو به همراه نخود چرخ کرده، پیاز، تخم مرغ، سبزی و ادویه ها خوب ترکیب میکنیم و اون رو ورز میدیم تا کاملا همه مواد با هم دیگه ترکیب بشن. به جای نخود چرخ کرده شما از لپه چرخ شده هم میتونید استفاده بکنید و یا حتی اگر نخود و لپه در دسترس نداشتید میتونید از 2 قاشق غذاخوری آرد نخودچی هم استفاده بکنید. مایه شامی ما آماده است. سطح کاسه رو میپوشونم با یک پلاستیک و اون رو به مدت نیم ساعت داخل یخچال میذارم. مقداری روغن داخل یک مایتابه ریختم و صبر میکنم که داغ بشه. در این حین مایه شامی رو از داخل یخچال بیرون آوردم. به اندازه 1 گلوله از مواد برمیدارم، اون رو کف دستم صاف میکنم و بهتره که یک سوراخ در وسط شامی هاتون ایجاد بکنین تا کاملا مغز پخت بشن و اونها رو داخل روغن سرخ میکنم. وقتی یک طرف شامی ها کاملا سرخ شد، اونها رو برگردونید تا طرف دوم هم کاملا سرخ بشه. شما میتونید چند عدد گوجه و حتی فلفل سبز هم کنار این شامی ها بذارید تا با هم دیگه سرخ بشن. همونطور که ملاحظه میکنید شامی کباب ما آماده است. امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. این غذا رو درست کنید و لذت ببرید. در ضمن اگر این غذا رو درست کردید و یا روش دیگه‌ای برای تهیه اون دارید، خوشحال میشم که اون رو با من در قسمت کامنت به اشتراک بذارید. همچنین فراموش نکنید که ویدیوهای ما رو لایک کنید، به اشتراک بذارید و سابسکرایب کنید.